سلام، در این ویدیو میخوایم به استان لرستان و شهر درود بریم تا از یک جاذبه طبیعی رویایی دیدن کنیم. تا انتهای این ویدیو با من همراه باشید. تالاب ازگن که به تالاب قارون نیز معروفه، یکی از تالاب‌های استان لرستانه که در دامنه کوه پریز و کوه قارون در 25 کیلومتری شهر درود قرار گرفت. این تالاب فصلیه و عموما تا اواخر بهار آب داره و بعد از اون آروم آروم خشک میشه. این تالاب از طریق جمع شدن آب بارون یا ذوب شدن برف‌ها در دامنه کوه قارون شکل گرفته و چشم‌انداز زیبایی رو به وجود آورده. بهترین زمان بازدید از این تالاب اوایل فروردین تا اواخر خرداده و بعد از اون تالاب خشک میشه. به خاطر آب زلال و شیرین این تالاب در فصل بهار اسب‌های وحشی به این تالاب جذب میشن و زیبایی تالاب با حضور اونها چند برابر میشه. مسیر دسترسی به تالاب از طریق راه آهن در ایستگاه چمچیت و همچنین جاده پیرعبدالله است. در ویدیوی قبلی آبشار آبگرمه رو در همین جاده پیرعبدالله به شما معرفی کردم. جاده پیرعبدالله یک جاده پرپیچ و خمه که در کنار راه آهن و از شهر درود شروع میشه و در نهایت به آبشار بیشه در نزدیکی خرم‌آباد میرسه. تا الان چند تا از جاذبه‌های شهر درود رو در کانال معرفی کردم. درود در دامنه رشته کوه زاگرس و در کنار اشتران کوه قرار داره. به دلیل تلاقی درود تیره و ماربوره در این شهر و تشکیل رودخانه سزار این شهر درود نامیده شده. همچنین به دلیل وجود جاذبه‌های طبیعی این شهر لقب پایتخت ایران رو یدک میکشه.